سلام دوستان، خیلی خوش اومدید جدید. امروز توی ویدیو قراره دقیقاً ویدیویی که 1 سال پیش همین موقع ضبط کردم و دوباره ضبطش بکنم. اگه ویدیوی 1 سال پیش ندیدید میتونید از اینجا یا اینجا ببینیدش. ویدیو چی بود؟ ویدیو این بود که من کارگاهمو مرتب میکردم، برای اولین بار میچیدمش و چند ماه پیش توی توییتر قول دادم که این ویدیو رو دوباره ضبطش بکنم که اینجاست میتونید ببینید که کارگاهم به چه شکلی دارم. کارگاهم این شکلی بود قبلش، ببینید دیواراش رنگ نبود که الان رنگش کردم و قرار بچینمش. یه سری وسیله اضافه کردم به کارگاهم که اگه دوست داشتید میتونید هم ببینیدش و یه ورکشاپ تور خیلی ساده است. اگه دوست داشتید ما همراه باشید. دوستان تموم شد. اینجا میزم گذاشتمش، این قسمت جعبه ابزارم هم گذاشتم اینجا. یه تو فکرشم یه تخته بذارم این قسمت که ابزارامو روش دورش با ماژیک بکشم، بذارمش رو دیوار که هر کدوم یه جایی داشته باشن که اونجا قرار بگیرم که دیگه منظم باشن. الان فعلا تنبلی کردم نذاشتم. این سیما رو حالا خیلی توجه نکنید، هنوز یه سال پیش اینجا مونده. تو فکرشم الان اینا رو چراغ کلا بردارم، سقف و کلش چراغ کنم که نور بهتری واسه ویدیو داشته باشم. این سیما رو می‌خوام جمع کنم. حالا بذارم بلند سیمش، کوتاه می‌کنم. احتمالاً دارم این چند وقت انجامش میدم. این فرزم که حالا تو ویدیو نشون ندادم، گذاشتمش اونجا. یه سری وسیله هم هست که تو ویدیو نشون ندادم، می‌خواستم بیشتر شبیه همون ویدیویی بشه که یه سال پیش ضبط کردم. مثلا کپسول اکسیژن رو گذاشتم پشت، کلا نشونش ندادم تو ویدیو. خیلی می‌خواستم دقیقاً مثل ویدیویی باشه که یه سال پیش ضبط کردم، خودم شبیه اون باشه. می‌خواستم مثلا همون تولید بکنم. بعد کف‌پوشاشم که گذاشتم اینجا، تو دمپایی جدیدم گذاشتم که دیگه با کفش واردش نشیم، که دیگه خاک الکی وارد کارگاه نشه. و این حالا دم با ریژه و بوته رو فعلا آویزون نکردم. اینجا رو دیوار یه جا داشت این قسمت، خب خیلی خطرناک بود. حالا فعلا اینا رو نذاشتم. یه سری وسیله هم هست که زیر میزن، اینه که زیر میزن مثلا دنباری و اضافه همین کفیا زیر میزن که حالا یه جایی که میشه وسیله رو گذاشت. حالا سری اسید و اینا هم میذارم اون پایین که واسه کاره به احتمال زیاد اون اسید رو برمی‌دارم کلا از اینجا، چون فضا کوچیکه، ممکنه یکم باعث بشه زنگ بزنه اینجا. و اینکه یه ویدیو هم قراره تو همین ماه ضبط بکنم درباره استخراج نقره از خاک کف همین کارگاهه که اینش این خاکشه که جمع کردم. خاکی که البته فرآوری شده، خاکش خیلی بیشتر از این بود، شسته شده کامل، فقط یه مقدار کربن و مس و نقره است. قرار همین ماه ضبطش بکنم. احتمالاً 18 و 19 دارید این ویدیو رو میبینید. 20 و 25 قراره یا حالا میاد 25 ویدیوش، یا اینکه دیگه تا موقع ضبطش کردم که دیگه ادیتش میکنم و میذارمش داخل یوتیوب ببینیدش اگه خواستید دوستش داشتین. یه ویدیو هم احتمالاً ماه دیگه درباره آب بندی کردن بوته خوام بگیرم که اونم امیدوارم بتونم ضبطش بکنم. بودم شما خوشتون بیاد. حرف دیگه نمیمونه. مرسی از اینکه ویدیومو دیدید. اگه دوست داشتین لایک بکنید، دوست داشتین سابسکرایب بکنید. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.